باز میکنی؟ من دارم بازی میکنم. خودت نزدیکی میشه خودت باز کنی؟ سلام علیکم، خیلی خوش اومدین. بفرمایید. خب جناب حمید خان، یه تور از خونتون به ما میدید؟ بالا یه خونه خیلی نقطه کوچیکه، یه نصف خوابه است که البته تو مونتال بهش میگن 2-1-2 خونه های استودیویی رو میگن که اتاق خواب به صورت نداره. همونجوری که میبینین یه خونه دلباز پرنور طبقه 14 هستیم و نمای شهر مونترال و این نیست بگذرد یه تابلویی که یکی از همخونه‌های سابقم هم برام سوغاتی از ایران آورده بودش، توی روزگار سخت کمک کردش. اینا تابلویی که از ایران برام سوغاتی آوردن. این ساعت هم یکی از با ارزش‌ترین کادوهای تولدی. گل‌ها چون باغ جلوه راست کنن، در خونچه نخست هفته‌ای ناز کنن، چون دیده به دیدار جهان باز کنن، از شمع رخت ریختن آغاز کنن. بالا پایین خیلی زیاد داشته. ببین تقریبا دسامبر 2010 بود دیگه، تقریبا 8 ساله. فکر کنم من جزء اون معدود جماعتی بودم، معدود دست آدمایی بودم که مهاجرت نسخه خوبی برام بوده. من از زندگی اینجا واقعا راضی هستم. برای یه شرکت گیم سازی به اسم یوبیسافت کار میکنم که بازی‌های نسبتا معروفی میسازن. از سال 2007 عاشق بازی‌های این شرکت شدم و اون موقع نمیشناختم این شرکت رو. بعد از اینکه اومدم مونترال تازه فهمیدم اون بازی اساسینز کرید که یکی از محبوب‌ترین بازی‌های زندگی من بوده متعلق به یه شرکتیه که از قضا تو مونترالی که من بهش مهاجرت کردم هستش. اون موقع برای من یه آرزو بود تو این شرکت کار بکنم. موقعی که تازه اومده بودم هیچ وقتم فکر نمی‌کردم، ولی بعد از اینکه درسم تموم شدش رزومه‌ام براشون فرستادم و اتفاقا قبول کردن. بعد از مصاحبه و کلی صحبت کردم باهاشون، گفتن بیا. یکی از دلایلی که من گرفتن به خاطر این بودش که علاقه خیلی زیادی من به این شرکت داشتم و به بازی کامپیوتری. اولین باری که من فهمیدم یوبیسافت توی مونترال هستش مثلا سال 2012 بودش که من اومدم رفتم از بیرون یوبیسافت و شرکتش رو دیدم. یه دونه عکس گرفتم توی اینستاگرامم گذاشتم. اون موقع برای من یه رویایی بودش که بخوام اینجا کار بکنم. روزی که داشتم با من مصاحبه می‌کردم من این خاطره براشون تعریف کردم. اون رئیسم که داشت با من صحبت می‌کردش اون موقع تو مصاحبه خیلی براش جذاب بودش که یه آدمی انقدر جذب شرکتشون شده باشه. کتاب در جستجوی یک معنا الان حضور ذهن که تا اونجایی که حضور ذهن دارم من اینو میتونم پیشنهاد بکنم. کی دیگه از علاقه‌مندی‌هام فکر کنم آشپزی کردن برای دوستان باشه. اینجا پایین خونه منه. شباهت‌های خیلی مختصری با تهران داره اینجا هم فروشگاه پیه هستش که از معروف‌ترین سوپرمارکت‌های شهر هستش. مثلا برای ما ایرانی‌ها خیلی جذابه چون گوشت حلال می‌فروشه. ابو تو کافه مایه انا برام خیلی حیاتیه و یه جوری بهش عادت کردم. بدون قهوه نمیتونم کار بکنم. روز من از وقتی شروع میشه که قلوپ اول قهوه‌مو بخورم. برنامه‌نویس رو یه تعریف خودمونی که براش هستش میگن موجودیه که قهوه میخوره و به کد تبدیلش میکنه. این که اینجا قهوه یکی از نوشیدنی‌های اصلیه با خودش یه فرهنگی رو آورده که باعث میشه که آدما کافه زیاد برن و کافه نشینی زیاد انجام بدن، مخصوصا توی آمریکای شمالی، مخصوصا توی مونترال. توی روزهای زمستون یکی از تفریحات اصلی آدما اینه که توی کافه ها دور هم جمع بشن. کاراشون رو خیلی وقتا آدما میارن توی کافه انجام میدن.
مثلا همین الان که ما اینجا نشستیم خیلی از بچه‌ها رو می‌بینیم که اومدن نشستن اینجا دارن درس می‌خونن. آدم‌ها میتونن ساعت‌های طولانی بیان لپتاپشون رو با خودشون بیارن. اینجا معمولاً یه وای فای مجانی هم داره که شما فقط با خریدن یه دونه قهوه میتونید بشینید ساعت‌ها و از اون وای فای استفاده بکنید و کارتون رو انجام بدید. در کل یکی از جذابیت‌های قهوه خوردن این فرهنگیه که با خودش همراه شده. توی ایران کافه نشینی یه مقدار فضای متفاوت‌تری داره. حالا لااقل تا اون سالی که من ایران بودم این فضا وجود نداشت به این شکل که آدم‌ها برای انجام دادن کارشون برای بشنن توی قهوه. یه حالت فضاهای دور هم نشینی بودش توی ایران که آدما با هم دیگه بیشتر برای معاشرت کردن دور هم دیگه جمع می‌شدن، به اتفاق هم می‌رفتن، خیلی تنها نمی‌رفتن. فضاهای روشنفکری و جمعای روشنفکری معمولاً توی کافه ها جمع می‌شدش که با اینجا یه مقدار متفاوت هستش. سالهای اول سختیاش بیشتر وقت پیدا کردن با محیط زبان و آشنا شدن با شرایط جدید و فرهنگ جدید و مردم‌های جدید ولی بعد از اینکه سالهای اول رد میشه با محیط وقت پیدا می‌کنی، بعد از اینکه جا می‌افتی توی محیط جدید، چیزی که بیشتر از همه خودش رو بروز میده دور شدن از خانواده است. اینکه فضاهای دوستی و اجتماعی که توی مملکت خودت داشتی از اونها دور میشی، همه اونا رو میذاری کنار و از همه مهمتر خانوادته، پدر مادرت. این بزرگترین سختیه، مخصوصا توی آمریکای شمالی که فاصله خیلی زیاده، اختلاف زمانی زیاد هستش. تو وقتی که انقدر دور میشه از اون فضاهای امن اجتماعی که اونجا برای خودت ساخته بودی، دیگه مأمن و پناهی نداری. خیلی احتمالش زیاد هستش که اینجا تنها باشی. تنها راه حلی که میتونی بعد اولا که به این آگاه باشی و اینکه راه حلش اینه که بتونی آدما رو گرد خودت جمع بکنی، دوستای خوب، روابط انسانی خوب. خیلی مهمه که آگاه باشی که روابط انسانی خوب چقدر تو کیفیت زندگی تاثیر میذاره. دوستای تو خانواده تو در واقع میشن دوستات. یعنی شما 8 سال طول میکشه تا این مسائل رو یاد بگیری. آره. که بفهمی آگاهانه بعد اینا جزء سختی‌های مسیر هستش. ببین روابط انسانی یاد گرفتن نداره، تو فقط باید انجامش بدی و تجربهش بکنی. باید با آدما وارد رابطه بشی، دوستی‌ها رو سعی کنی بسازی، ببینی که از پس این روابط دوستی‌های شکل میگیره یا نه. خیلی وقتا هم تو میری جلو شکست می‌خوری. من خودم در طول این سال‌ها آدمای زیادی با هم آشنا شدیم و روابط معناداری خیلی به صورت شکل نگرفته، ولی در کنارش اون وقتایی که شکل گرفته خیلی لذت بخش بوده. اما واقعا خیلی پیش میادش که تو پیش میری جلو، روابط انسانی رو شکل میدی و شکست میخوری. اون موقعی که شکست میخوری شاید یه وقتایی خیلی سخت بگذره، شکل نگرفتن روابط پیش اومده سختی خاصی دارن خودش داره. این منو یاد اون تابلو میفته که میندازه که توی خونم گذاشتم. اون جمله یه وقتایی به من کمک کرده که رد بشم از اون سختی که میگه این نیز بگذرد، که حالا اتفاقا از قضا من یه بار فهمیدم که این اصطلاح به انگلیسی هم وجود داره و استفاده شده که میگن this too shall pass. به نظر من تنها راه یاد گرفتنش اینه که دل بدی به روابط با آدما و ببینی که از پس این چی در میادش دیگه. من خودم خوششانس بودم، تونستم روابط خوبی بسازم. یکی از علاقه‌مندی‌هام که همیشه دوست داشتم یاد بگیرم موسیقی بوده. توصیه میکنم به خودم که از همون سن کوچیک، از همون سن کم شروع کن موسیقی یاد بگیر. الان که اومدیم از ایران اومدم بیرون متوجه میشم که سفر کردن چقدر ارزشمنده. دلم میخواستش که قبل از اینکه از ایران میومدم بیرون بیشتر ایرانو میگشتم. ایران خیلی جای جذاب زیاد داره. ساختمون اصلی یوبیسافت تو مونترال هستش، بزرگترین دفتر یوبیسافت در تمام دنیا. تو شهرهای مختلف یوبیسافت شعبه داره
هر شهر روی یه گیم خاصی کار میکنه. اینجا بزرگترین استودیو یوبیسافت هستش. کار در عین اینکه خیلی سرگرم کننده است خاطر علاقه‌های شخصی، ولی خیلی در این حال خیلی هم جدیه. مخصوصا توی شرکت بزرگ خیلی تیم‌های مختلفی درگیر هستن سریع انجام این پروژه. یکی از بزرگترین سختی‌های کار توی کار کردن برای همچین شرکتی اینه که تو بتونی به صورت بهینه از تمام منابع استفاده بکنی، تیم‌های مختلف رو بتونی شناسایی بکنی، بدونی برای مشکلی که تو داری با چه گروهی باید صحبت بکنی، با چه گروهی باید همکاری بکنی. درست کردن یه گیم یه پروسه به شدت پیچیده است که تخصص‌های خیلی عجیب و مختلفی درگیر این کار هستن. شاید میتونم بگم که از درست کردن این دونه فیلم پیچیده‌تر باشه ساختن یه دونه بازی. روابط خیلی دوستانه است توی کار. در عین اینکه دوستانه است و آدما با هم روابط خیلی خوبی دارند، ولی خیلی هم همه چی جدی هستش. جالبیش به اینه که من و مدیرم احساس اینو نمی‌کنیم که اون مدیر من هستش، من کارمند اون هستم. خیلی دوستانه است همه چیز. زمانایی پیش میادش که فشار کار خیلی زیاد میشه. یه بازی رو ما باید خیلی سریع بیرون بدیم. روی محصولی داریم کار میکنیم که مهلت زمانی خیلی کوتاه هستش و پیش میادش که ما ساعت‌های طولانی تو شرکت بمونیم و کار بکنیم. ولی این روابط دوستانه باعث میشه که کار راحت‌تر باشه. من مهندسی نرم افزار خوندم توی ایران و اینجا هم همون رو ادامه دادم برای مقطع فوق لیسانس. کارم هم مهندسی نرم افزار در ویدیو گیم هست. کار ما ساختن وب سرویس هستش. توی بخش آنلاین یوبیسافت کار میکنم من. برای کسی که تازه از دانشگاه اومده باشه بیرون با تجربه کم، توی مونترال یه مقدار از تورنتو حقوق یه مقدار پایین‌تر هستش، ولی میتونی به طور متوسط از $60,000 انتظار حقوق داشته باشی در سال، تا بستگی به اینکه تجربه چقدر هستش همینجور بیشتر میشه. برای کسی که مثلا حداقل 10 سال سابقه کار داشته باشه اینجا، میتونه انتظار داشته باشه که توی مونتال بین 75 تا 90 100,000 تا در سال درآمدش. اینجا اومدیم یه ATMی پیدا کردیم، دستگاه خودپردازی پیدا کردیم که پول نقد بگیریم. اینجا پمپ بنزیناشون یه دونه معمولا بقالی سوپرمارکت. هورتون یکی از معروف‌ترین مارک‌های قهوه کاناداست که معمولا توی اینجور جاها یه دونه واجه تیم هورتون هم هست. اینجا یه کافه به اسم اولیمپیکو که میتونم بگم به عبارتی بهترین قهوه مونترال اینجا سرو میشه. بیگل یکی از یه نون که اصالتش یهودی هستش. اینجا هم چون یه منطقه یهودی هستش، یکی از معروفترین بیگلی‌های مونترال اینجا تو این خیابون هستش. خودشون دفعه اولی که من اومدم اعتقادشون اینه که بهترین بیگل دنیاست و من وقتی که اینو بهشون گفتم یه دونه بیگل مجانی به من دادن. ولی الان اینجا یکی از معروف‌ترین بستنی فروشی‌های مایلنده که فقط هم توی تابستون کار میکنه. اخیراً این بستنی فروشی برای امسال باز شده و مردم بستنی دوست مونترال همشون توی صف که ما بهش میگیم لاین اپ وایسادن برای اینکه ساعت‌ها بعد بتونن به بستنی مورد علاقه‌شون برسن. خونه‌های مونترالی یه سبک شهرسازی خاصی دارن که منحصر به فردشون میکنه در مقایسه با بقیه شهرهای آمریکای شمالی. ویژگی منحصر به فردشون این پله‌هایی که از بیرون
کار گذاشته شده تا طبقه اول میره و از اونجا یه پله داخلی داره. پیرو ندارم، ولی یه سری آدمایی هستن تو دنیا که راه و روششون رو خیلی میپسندن، بخاطر از احترام زیادی براشون قائلم. مثلا ایلان ماسک رئیس کمپانی اسپیس اکس و ماشینای تسلا از اون آدمایی که من خیلی بهشون علاقه دارم. نقطه نظرشون رو راجع به پیشبرد جامعه بشری برام خیلی جذابه. مثلا اسپیس اکس، سفر انسان به فضا و ماشینای برقی. حمید آرزو چیه؟ آرزوم اینه که ایران و ایرانی یه روزی خیلی از این چیزی که هستش سربلندتر و موفقتر باشن. اگه یه سوالی از مخاطبین این برنامه داشته باشی چیه؟ توی جمله چطور میشه دوست خوب بود؟